رحیم ای دل فضایل اسد الله تعالی مدح علی و آل شنیدن عبادت است بودن با ذکر ایدر کرام یک نفس حقا که در برابر صد سال طاعت است میلاد مرتضی اسدالله ایدر است جشن ولادت علی آن میر صفدر است زوجی برای فاطمه حق آفرید است این زاد روزی همسر زهرای اطهر است بزر اگر نظر لطف تو را کند با آسمان رود و کار آفتاب کند شعاع ذره ز خاک و در او سرای علیست وگر ذره کجا کار آفتاب کند نازد با خودش خدا که حیدر دارد دریای فضایل مطهر دارد همتای علی نخواهد آمد والله صد بار اگر کعبه طرف بردارد ای دل ز همه بهتر با مهر علی سازد ماشاءالله هر کس به کس نازد ما هم به علی نازد اللهم صل على محمد وآل محمد لا فتى إلا علي لا سيف لا ذوالفقار پنجه بو خورد پیوند از ازل با ذوالفقار می شود از برتبیان تیغ روشن رایحه برق چندین ذوق دارد در تجلی ذوالفقار دو زبان دارد که سازد حق و باطل را جدا میکند کار تولا و تبرا ذوالفقار در محبت بهارت میبرد از بادی میبرد از دشمن دین سر به یغما ذوالفقار میشکافد آسمان را چون که بالا میرود چون فرود آید زند شبها زمین را ذوالفقار میشکافد سینه شب را شبیه آفتاب باشد از نور خدای جوهران را ذوالفقار نیست مردی تا با میدان داریانت با پیش چون نهد در عرصه با هنگام هنجا ذوالفقار تا بسوزد ریشه های کفر را در عمق خواب میرسد چون موج برق از آسمان ها ذوالفقار
بخش گردد روشنی در چار سو مانند صلب می کشد سر از گریبان خودش تا ذوالفقار می خورد تا قبضش در پنجه مولا گیره وا کنم دروازه های فتح هر جا ذوالفقار ابدود هانش می گردن بر روی زمین دست خود را تا نهد در دست مولا ذوالفقار جلوه ها دارد شبیه رو در آغوش درش در تمام عرصه ها دارد تماشا ذوالفقار از زمان فتح خیبر تا کنون آید به گوش بانگ اهل یاسمنها یا علی یا ذوالفقار نقش بسته بر رواق اش با خط دروش لا فتا الا علی لا سیف الا ذوالفقار باز با نامی بلندی او سخن سر می کنم مثل بسم الله آن رازی به دفتر می کنم تا خوش آید در مشامه جان کن بوی سخن شیر را با نکهت نامش معطر می کنم تا فضای جان فضای در کلام آید پدید واژه ها را از عبیر و عود و عنبر می کنم با ولایش می دهم آرای بر معنا و لرزه حرف را با گوهر مهر و زیور می کنم لذت دیگر برد از صحبت از گوش جان گویا من گفتگو از شیر و شکر می کنم شکل می گیرد غزل با طرزهای تازه تا به نامیش یک بار لبتر می کنم می رود آن سوتر از مرز تصور شعر من تا فواکی را و نام او برابر می کنم علی جان هرچی می گویم به مدح معدلت پیرای او در حقیقت یک به یک نعت پیمبر می کنم هرچی می گویم از آن قدرت نمایی ذات حق ذکر اوصاف جلال حی داور می کنم می نویسم هرچی از زیبایی و خوبی اگر یک قلم از آنچه دارد ثبت دفتر می کنم ور نیاید وصف خورشید از توان ذره من فقط در پرتوش جان را منور می کنم او کجا و من کجا من خاک و دور او آسمان من فقط مداحی سقای کوثر می کنم می نهم سر بر زمین از دور رو سوی نجف از همین جا شزده ها بر خاک آن در می کنم این بساط جان دلدارم نیاز آن جهد ذکر وصف آن امام عشق پرور می کنم علی جان مولا تا دهد نور ولایت روشنی اندیشه را خویش را پرتو
نیست ممکن شرح دریا از زبان قدره، لکن از توصیف اقیانوس لبتر می کند. کی بود در عمق اقیانوس ها غواص را، من فقط مثل خسی خود را شناور می کنم. شمعی از آن شمایل هم نمی آید بشر، هر قدر صحبت از شای قلندر می کنم. علی جان ذکر فضل او نمی گنجد، بسد دیوان ولی من بشیر جان خود را میمنت ور می کنم. با بیان یک شگفتی از شگفتی های او، هر دو عالم را برای خود مسخر می کنم. او که می باشد ملایه عاجز از توصیف رو، من که باشم تا به مدحش منقبت سر می کنم. جامع الازداد ذاتی که عجایب مظهر است، من بیان آن صفت ها از چی منظر می کنم. شعرها بر خاک می مانند سر در پیش ها، هر زمان ذکر غدیر و آن غضنفر می کنم. کو می لرزد به خود از قوت و بازوی او، یک اشارت تا به روز فتح خیبر می کنم. پهلوانان یک به یک از عرصه می دوزند پا، پیش از آن که من شروع وقت صفدر می کنم. ترک میدان می کنم از ترس جان رجانه ها، خارج از خانی به نام آن دلاور می کنم. استخوان عبدود در گور می لرزد هنوز، یک اشاره تا به برق تیغ ایدر می کنم. پیکر صد عبدود با سر بگوید الوداع، تا که وصف برق سیف الله اکبر می کنم. یا علی گوید برخم روزگار تلخ و کام جان شیرین و این قند مکرر می کنم. در قیامت چون که اسرافیل بر صورش دمد، یا علی گویان ز گور خویش سر بر می کند. یا علی و یا علی و یا علی و یا علی، نام او را زیب بخش بیت آخر می کند. بارها گفت محمد که علی جان من است، هم به جان علی و جان محمد صلوات.